عزیزان سلام، وقتتان بخیر. به یک درس دیگر خوش آمدید. در این درس ما زمان آینده کامل یا future perfect tense را میخوانیم. این درس ما جواب سوال ها را دریافت میکنیم. زمان آینده کامل چی هست؟ چه زمان استفاده میشه؟ چگونه استفاده میشه؟ و فرمول یا ساختارش چی هست؟ چگونه مثال بسازیم با این زمان؟ و اصطلاحات زمانی در این زمان کدام هست؟ چرا استفاده میکنیم؟ و چگونه به سوالهایش پاسخ ارائه کنیم؟ future perfect tense یا زمان آینده کامل چی هست؟ چه کاربرد داره؟ چه زمان استفاده میکنیم؟ زمان آینده کامل را ما زمان استفاده میکنیم که بخوایم درباره یک عملی، یک فعالیت یا یک رویدادی در آینده صحبت کنیم که قبل از عملی دیگر یا یک زمان مشخص در آینده اتفاق افتاده باشه. خب ببین تایملاین past، present یا now و future هست. این تایملاین یک عمله که یا یک فعالیت یا یک رویدادی که تکمیل شده باشه قبل از یک زمان و یک رویداد دیگر در آینده. ببینید دو تا خط سرخ، a future time، a completed action. خب let's go to the definition. بین تعریفش ببینیم. A future perfect expresses an activity that will be completed before another event or time in the future. میگه زمان آینده کامل بیان کننده یک فعالیت یا یک عملی، یعنی در آینده تکمیل شده باشه قبل از یک اتفاق دیگر یا قبل از یک زمان در یک آینده مشخص. Let's go to the examples. خب شاید نفهمیده باشن. به مثال رو ببینیم. یک عمل در اینجا اتفاق افتاده تا این زمان آینده است و این هم چی است؟ January، اولین ماه سال میلادی. For example, by next January I will have moved to United States. By the January I will have moved to the United States. ببین میگه تا جنوری سال بعد ما در امریکا خواهد بودم. ببین this is the future perfect tense. یک عملی که قبل از یک زمان چی مشخص تکمیل شود در آینده. by next January، ببین قبل از جنوری این چی است؟ یک عمل قبل از یک زمان مشخص تکمیل شده باشه در آینده. or the next example, I will have finished my university by next December. چی میگه؟ میگه من دانشگاه خود را قبل از دسامبر سال بعدی خلاص خواهیم کرد. یعنی تا ماه دسامبر برسه دانشگاه ما ختم است. Before you arrive, the next example, before you arrive we will have eaten dinner. میگه قبل از اینکه تو برسی ما غذای شام را خوردیم. or the next example, before she arrives the children will have gone to bed. میگه قبل از اینکه او برسه اطفال خواب خواهند رفت. The next word, the patient will have died before the doctor comes. Patient مریض یا a sick person. یک نفر مریض است، میگین که دکتر میآید. باز شما چی میگین؟ میگین که مریض ختم خواهد شد، یعنی از بین خواهد رفت تا زمانی که یا قبل از اینکه دکتر بیاید. ببین یک عمل قبل از یک عمل دیگر در آینده چیکار میشه؟ تکمیل میشه. The patient will have died. Future perfect tense. For the next example, she will have prepared lunch before her children come from school. میگه او نان چاشت را آماده خواهیم کرد قبل از اینکه اطفالش از مکتب بیاید. For the next example, her father will have come home by the time she graduates. مگه تا زمانی که او فارغ شود پدرش خانه خواهید آمد.
and now let's go to structure. میریم در فرمولش ببینیم فرمولش چی داریم بچه. خب the structures or formula. Affirmative فرمول مثبت subject plus will plus have plus the third form of the verb. Third form of the verb یا past participle هم میگه بچه. Object or complement. فاعل ما subject کی میتونه بشه؟ آینده he she it احمد محمود. هر کسی میتونه اسم subject ما میتونه اسم باشه، ببخشید ضمیر باشه. will and have برای همه سابجکت ها استفاده میشه بچه، تغییرات نمیاد. برای he she it هم میاد، یعنی has نمیاد. چرا؟ به خاطر که آینده هست. برای منفی ساختنش subject plus will plus not plus have plus the third form of the verb plus object or complement. برای منفی ساختنش بعد از اولین فعل کمکی که ما will باشه not بعد از او اضافه میکنیم. بعد از فعل کمکی دوم عملا منفی نمیسازه. The question form به سوال ساختنش بچه will در اول جمله رو will plus subject plus have plus the third form of the verb plus object or complement plus question mark. For example, she will have arrived, she will not have arrived, will she have arrived. This is the correct form. من داخل یک چوکات براتون یک مثال ساختیم. این اشتباس بچه است. لیکن این اشتباه رو تکرار نکنیم. She will has arrived. میگن she has، چرا has نباشه؟ برای he و she و it has استفاده میشه. او در زمان حال کامل و در زمان حال ساده has استفاده میشه بشه. در آینده استفاده نمیشه. تکرار نکنین. باید اینجا چی بیاید؟ have بیاید. The next one. She will have not arrived. بچه ما not را بعد از اولین فعل کمکی، اولین فعل کمکی ما will هست. پس بعد از have not استفاده نمیکنیم. اشتباه. چیکار میکنیم؟ میگیم she will not have arrived. Will she has arrived. در سوال همچنان will در اول جمله قرار میگیره. فعل ما بر استعمال شخصی مفرد، فعل کمکی ما تغییر نمیکنه. پس همون چی میشه؟ have هست. این رو باید داشته باشیم. So the next example, these are all the positive examples. These are the negative, right, examples, and these are the questions, right? For example, she will have arrived, she will not have arrived, will she have arrived, you will have arrived, you will not have, or you won't. بچه به جای will not میتونیم چی استفاده کنیم؟ won't have arrived. Will you have arrived? They will have arrived, they will not have arrived, or they won't have arrived. Will they have arrived? Right? Understand? This is all. Next one, he, we, it, all of them. So read the examples carefully. مثال ها را دقت بخوانن ببینین. همچون چیزایی که ما بر شما سوال منفی ساختیم همین قانون را به یاد داشته باشه. The next part، قانونی بعدی time expressions. بچه common expression اصطلاحات زمانی که معمولا در زمان میبینین در آینده کامل by the time هست. تا زمانی که تا وقتی که مثلا قبل before هست. Right? By the next summer تا summer بعدی by 10 o'clock by Friday by Monday by Saturday. Right? این اصطلاحات شما بیشتر در آینده کامل میبینین. چند تا مثال داریم بچه. I will have prepared all you need when you arrive home. میگه تا وقتی در خانه برسیم من تمام چیزهایی که نیاز داری آماده خواهیم کرد برایت. یعنی همه چیز آماده خواهد بود برایت تا وقتی تو خانه میرسی. We'll have fixed the car by the time you need it. هر وقتی که نیاز شود تا اون زمان ما برای وقت متره ترمیم میکنیم. We will have completed the homework by 7 o'clock. تا ساعت 7 بجه ما کارخانگی ما چی است؟ تکمل است. هیچ تشویشی نداشته باشه. The students will have left the class by afternoon. تا بعد از ظهر شاگردا صنف رو چیکار میکنه؟ ترک میکنه. I will have finished my dinner by 7. تا ساعت 7 بجه ما وقت شام را خوردیم. You will have received your package by Monday. تا دوشنبه انشالله پکیج شما میرسه. And the next
part by the time, right? By the time you get home, the kids will have gone to bed. ببین بچه ها، وقتی اصطلاح زمانی در اول باشه، اولین کلاس ما باشه، یک کامه نیاز هست. ببین یک کامه می نویسیم، یک کامه بعد از او present perfect است. By the time you get home, the kids will have gone to bed. The next part. میتونیم اصطلاح زمانی رو در آخر جمله هم استفاده کنیم. The kids will have gone to bed by the time you get home. درست است؟ در اول جمله استفاده نکردیم، در آخر جمله استفاده کردیم. اما او زمان کامل نیاز نیست. She will have gone to work by 9 a.m. She won't. بچه به جای will not چی استفاده میتونیم؟ won't مخفف. She won't have gone to work by 9 a.m. Will she have gone to work by 9 a.m.? Question. چگونه جواب بده میگیم yes she will have or no she won't have. These are all the questions. بسیار یک زمان ساده و آسان بود براتون. امیدوارم چیزی فهمیده باشین. اگر فهمیدین ویدیو رو لایک و سابسکرایب با دوستایتان شریک کنید. Thanks for watching. Do not forget to subscribe.